بذارید برن و گیر یه آدم عوضی بیفتن تا بفهمن چه نعمتی بودید. بذارید برن تا دلتنگ حرف زدن با کسی بشن که بدون توضیح حالشونو میفهمید. بذارید برن تا مزه نادیده گرفته شدن، قضاوت شدن، تحقیر شدن رو بچشن. آدما قدر آرامش رو وقتی میفهمن که طوفان تو چشماشون جا خوش کنه. قدر صداقت رو وقتی میفهمن که دروغ تا مغز و استخونشون ریشه کنه. بذار گیر آدمی بیفته که عشق فقط موقع نیاز بلده، کسی که حوصله زخمای کهنه‌شون رو نداره، تا بفهمن دلسوزیتون از روی ضعف نبود، نجابتت حماقت نبود، وفادار بودید نه وابسته. بذار بفهمن امنیت فقط یه واژه تو لغتنامه نیست، امنیت تو بودی. بذار پرشن از حسرت، ما مسئول نفهمیدن دیگران نیستیم. بعضیا فقط با سیلی روزگار میفهمن، نه با مهربونی ما. پس بذارید برن.